به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام و وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از این کانال خوش آمدید. توجه کنید به چند رویداد کوتاه خبری که تازه به ما رسید. عبدالکریم بدخشی و ورزشکار مبارزات آزاد افغانستان و مساف حریف از قرقیزستان می رود. دو ورزشکار ساعت 7 چهارشنبه 12 میزان در سازمان ACA وارد قفس مبارزه خواهند شد. این رقابت در جمهوری خودمختار چچن برگزار می شود. این در حالی است که پیش از این واحد الله نژند ورزشکار دیگر مبارزات آزاد افغانستان در برابر لنگوفسکی از کشور پولند به پیروزی دست یافته بود. آن مبارزه در سازمان NFC در آلمان برگزار شده بود. سرازیر شدن از سیلاب در چندین ولایت خسارات انگفت بر جا گذاشت. منابع محلی میگویند که در پی سرازیر شدن سیلاب در ولایت‌های ننگرهار، لغمان و کنر خسارات انگفت مالی به باشندگان محل وارد شده است. منابع در صحبت با روزنامه 8 صبح تایید میکنند که این سیلاب‌ها جمعه شب جاری شده است. منابع در ولسوالی دولتشاه ولایت لغمان میگویند که در پی سرازیر شدن سیلاب در این ولسوالی حدود 20 منزل مسکونی و 600 جریب زمین زراعتی تخریب و دست کم 150 حیوان تلف شدند. در ولسوالی سارک ننگرهار نیز بیش از 200 جریب زمین زراعتی، کانال و بندهای آب تخریب و حدود 60 حیوان تلف شدند. همچنان در ولسوالی پیجدره ولایت کنر دست کم 15 منزل مسکونی و حدود 300 جریب زمین زراعتی در اثر جاری شدن سیلاب تخریب شدند. این در حالی است که در پی جاری شدن سیلاب های یکشنبه شب هفته گذشته نیز خسارات انگفت مالی به باشندگان محل وارد شده است. در این حال یک مقام ارشد پیشین وزارت دفاع آمریکا گفته است که جمهوری اسلامی ایران از سال 2012 و بعد سالانه 100 میلیون دلار به طالبان کمک کرده است. کارتر ملکاکسیان، مشاور پیشین فرمانده نیروهای آمریکا در افغانستان، گفت جمهوری اسلامی در افغانستان بازی دوگانه می کرد. او در گفتگو با افغانستان انترنشنل گفت که کمک های ایران به طالبان در دهه اول حضور آمریکا در افغانستان اندک بود، اما پس از سال 2012 کمک های جمهوری اسلامی به طالبان افزایش قابل ملاحظه پیدا کرد. او افزود که سپاه پاسداران جمهوری اسلامی کمک های خود به طالبان را در سطوح مختلف به صورت چشمگیری افزایش داده و مجموع این کمک ها سالانه از 100 میلیون دلار بیشتر بود. آقای ملکاسیان که تاریخ نگار شناخته شده نیز است، کتاب زیر عنوان جنگ آمریکا در افغانستان نوشته است که در سال 2022 برنده جایزه لیونل گلبر شد. ملکاسیان فعلا تحلیلگر ارشد دفاعی در دانشگاه نیروی دریایی آمریکا در مونتری کالیفرنیا است. این پژوهشگر ارشد آمریکا گفت که جمهوری اسلامی حتی در کمک به طالبان با پاکستان برابری می کرد، در حالی که حتی روسیه به اندازه جمهوری اسلامی به طالبان کمک نکرد. و افزود در سطح بین المللی طالبان از حمایت بی سابقه برخوردار بودند. ایران بامی بزرگ تبدیل شده بود که نفوذ پاکستانی ها را به چالش می کشید. کمک ایران به طالبان پس از سال 2012 از 100 میلیون دلار در سال فرارفت و تقریبا با پاکستان برابری کرد. دفتر طالبان در مشهد. کارتر ملکاسیان گفت که کمک های جمهوری اسلامی برای طالبان را بیشتر سپاه پاسداران هدایت میکرد و جنگجویان این گروه را برای حمله به نیروهای امنیتی افغانستان و نیروهای آمریکایی آموزش های نظامی میداد. از جمله به طالبان دوربین های دید در شب و پهپاد کمک کرد و افراد آنها را آموزش داد که چگونه از این تجهیزات استفاده کنند. او افزود ایران از طالبان دعوت کرد که دفتر در شهر مشهد باز کند. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی کمک‌های نظامی خود را به ویژه در هلمند و فرا به طالبان افزایش داد. آنها دستگاه دید در شب، ابزارهای نظارت، پهپاد و دیگر تجهیزات پیشرفته را در اختیار ملامنان در هلمند قرار دادند و به افرادش شیوه استفاده از آن را آموزش دادند. با گفته این مقام پیشین آمریکایی، ایران سعی میکرد بازی دوگانه داشته باشد. از یک طرف نمیخواست دولت پیشین افغانستان را برنجاند، از سوی دیگر میخواست با حمایت از افزایش حملات طالبان علیه نیروهای امنیتی افغانستان از فعالیت نظامی آمریکا به ویژه در جنوب نزدیک به مرز ایران جلوگیری کند. پرسش از امیر عبداللهیان. جمهوری اسلامی ایران کمک نظامی و طالبان را رد کرده است.
برای پیگیری این موضوع در نیویورک به سراغ حسین امیر عبداللهیان وزیر خارجه ایران رفتیم و از او درباره کمک‌های 100 میلیون دلاری مورد اشاره آقای ملکاسیان به طالبان پرسیدیم، اما آقای امیر عبداللهیان به این پرسش من پاسخ نداد. قبل از این نیز گزارش‌های منتشر شده بود که جمهوری اسلامی ایران گروه‌های از طالبان را در سال‌های گذشته حمایت‌های نظامی کرده و در برخی ولایات به افراد طالبان برای ساخت بم‌های کنار جاده یا آموزش داده است. پس از به قدرت رسیدن دوباره طالبان، روابط ایران و طالبان پر از فراز و نشیب بوده است. و خبر فوق‌العاده وحشتناک از نیویورک آمریکا. به دنبال بارندگی و جاری شدن سیلاب در شهر نیویورک آمریکا وضعیت اضطراری اعلام شد. اریک آدامز شهردار نیویورک از مردم خواسته به دلیل مسدود شدن خیابان‌ها و آب گرفتگی ایستگاه‌ها از بیرون رفتن خودداری کنند. فرمانده نیویورک همچنین از کسانی که در زیرزمینی‌ها زندگی می‌کنند خواسته است خود را برای بدترین وضعیت آماده کنند. خانم آچول بارندگی شدیدی را که در چند دقیقه همه چیز را به هم ریخت تهدید کننده زندگی خواند. در این حال سیل باعث بسته شدن فرودگاه لاگاردیا شده و تصاویر منتشر شده در شبکه های اجتماعی غرق شدن شمار موترها را نشان می دهد. روهیت آکارولوا کمیسر حفاظت از محیط زیست شهر نیویورک گفته است گرمایش جهانی سریعتر از آن چیزی است که شهر می تواند برای تقویت حفاظت از خود عمل کند. این الگوی آب و هوایی در حال تغییر نتیجه تغییرات آب و هوایی است. واقعیت غم‌انگیز این است که آب و هوای ما سریعتر از آنچه که زیرساخت‌های ما می‌توانند پاسخ دهند در حال تغییر است. با گزارش رسانه‌ها مقام‌های ایالت و شهر نیویورک مردم در پی این بارندگی و جاری شدن سیلاب غافلگیر شدند. و در پایان پیام لاوروف و فرمت مسکو. لاوروف طی پیام کتبی به نشست فرمت مسکو روز جمعه توسط زمیر کابلوف نماینده روسیه برای افغانستان خوانده شد، گفته که بازیگران فرامنطقه‌ای در تلاش فعال شدن بیشتر در مسیر افغانستان هستند. وزیر امور خارجه روسیه افزوده است که اتحاد کامل کشورهای منطقه با بلوک ناتو زمان ممکن است که کشورهای عضو این سازمان مسئولیت کامل خود در قبال نتایج حضور نظامی 20 ساله در افغانستان را بپذیرند. وی تأکید کرده است کشورهای غربی که صدمات جبران ناپذیری را به مردم افغانستان وارد کردند باید بار اصلی بازسازی این کشور پس از جنگ را به دوش بکشند. او همچنان با بیان این که مسدودیت دارایی‌های افغانستان وضعیت در این کشور را بدتر می‌کند خواستار آزادی آن شد. در این حال زمیر کابلوف نماینده ویژه روسیه برای افغانستان از ایجاد دهلیزهای تجاری بین‌المللی برای تقویت روابط میان کابل و مسکو ابراز امیدواری کرد. تشکر از توجهتان. تا بعد، بدرود.